در حالی که خبرنگاران با مشکلات فراوان حتی با در خطر انداختن جانشان به اطلاع رسانی می پردازند، اما معاشات برخی خبرنگاران از سوی رسانه هایشان با تأخیر ماها پرداخت می شود. نیا دفتر حمایت از رسانه های آزاد افغانستان می گوید شمار از رسانه ها توانایی پرداخت معاشات کارمندانشان را ندارند. دلیل نپرداختن پول برای رسانه ها یا برای کارمندان رسانه ای را اونا ارائه کردند. مثلا یکی از تلویزیون ها برای ما گفت که بیشتر از 95 میلیون افغانی از حکومت طلبکار است یا حکومت با او قرضدار است. او اگه پول بده شاید یک ساله معاش کارمنداش باشه. ما همکاران دوستانی داریم که حتی چندین ماه ها حتی به 7 ماه 8 ماه معاشاتشون پرداخت نشده و این وضعیت بیشتر جامعه خبرنگاری را برکود مواجه می سازد. مجیب خلوتگر رئیس اجرایی دفتر نی می گوید حکومت وحدت ملی برای خبرنگاران خونین ترین سال ها را رقم زده است. به طور میانگین در هر سال 13 خبرنگار کشته شده است. این آمار نسبت به سالهای پیش 4 برابر افزایش یافته است. با این حال دفتر نی از دولت می خواهد که در عرصه امنیت خبرنگاران اقدام جدی کند. مسئله دیگه مسئله کشته شدن خبرنگار است. در 12 سال حکومت آقای کرزی 42 خبرنگار کشته شد. از سال 2001 تا سال 2014 در حکومت وحدت ملی از 2015 تا 2018 ما شاهد شهادت و کشته شدن 53 خبرنگار هستیم. این واکنش در حال از سوی نی صورت میگیرد که چهارشنبه گذشته صمیم فرامرز گزارشگر و رامز احمدی تصویربردار طلوع نیوز هنگام پوشش یک حمله انتحاری در غرب کابل جانهایشان را از دست دادند. در این رویداد 5 خبرنگار دیگر نیز زخم برداشت. نادر شریفی، روزنامه 8 صبح، کابل.